دوستان خوبم سلام. در این ویدیو قرار است با همدیگر ثبت نام بورسیه دیانت ترکیه را مرحله به مرحله از 0 الی 100 تکمیل کنیم. اگر می‌خواهید برای بورسیه دیانت اپلای کنید این ویدیو را تا آخر تماشا کنید، زیرا شانس شما را برای قبولی در بورسیه بسیار افزایش می‌دهد. در قدم اول روی لینکی که در قسمت توضیحات ویدیو گذاشتم کلیک می‌کنیم و وارد وبسایت گلوبال اسکالرشیپ هاوس می‌شویم. در اینجا تمام معلومات در مورد بورسیه دیانت آمده است. معلومات را به دقت مطالعه نموده و بعد از مطالعه معلومات روی گزینه اپلای ناو کلیک می‌کنیم و وارد صفحه دیانت میشویم. در این قسمت روی گزینه اپلیکیشن اند لاگین کلیک میکنیم و بعد روی گزینه فایند پروگرام رجیستر کلیک میکنیم. در اینجا تمامی برنامه‌های فعال یا بورسیه فعال بنیاد دیانت آمده است که شامل دوره مکتب، دوره لیسانس، دوره ماستری و دوره دکترا می شود. خب یک مقدار پایین میاییم و در این قسمت اول نشنالیتی ملیت خود را وارد میکنیم، مثلا افغانستان. در گزینه بعدی جندر جنسیت خود را انتخاب می نماییم، میل اور فیمیل. در گزینه بعدی بردی تاریخ تولد خود را می نویسیم، روز، ماه و بعد سال. در گزینه بعدی ادویکیشن لیول سطح تحصیلی خود را می نویسیم که چندین گزینه هست، مثل پرایمری اسکول، سکندری اسکول، های اسکول، اسوسییت دیگری، بچلر دیگری و همچنان تا آخر. در این قسمت چون ما برای دوره مکتب اپلای میکنیم گزینه های اسکول را انتخاب می نماییم و بعد در قسمت آخر رجیستر اند اپلای روی گزینه رجیستر کلیک میکنیم و صفحه رجیستر باز می شود. در این قسمت اول ایمیل خود را می نویسیم، ایمیل خود را دوباره می نویسیم، پسورد خود را تایپ میکنیم و پسورد خود را دوباره تایپ میکنیم و بعد روی گزینه رجیستر کلیک میکنیم و بعد در این بخش کانفرم یور ایمیل اور فون نمبر ایمیل خود را تایید میکنیم. روی گزینه وریفای کلیک می نماییم. یک ایمیل به ما ارسال می شود. خب در این قسمت جیمیل خود را باز کرده و وارد ایمیل دیانت بورسلری ایمیل کانفرمیشن می شویم. در این قسمت روی گزینه کانفرم مای ایمیل ادرس کلیک می نماییم و بعد ایمیل کانفرمیشن. در این قسمت ایمیل ما موفقانه تایید شد و بعد روی گزینه لاگین تو اپلیکیشن کلیک می کنیم. در بخش لاگین ایمیل و پسوردی که چند دقیقه قبل از آن استفاده کرده بودیم را وارد می نماییم و روی گزینه لاگین کلیک می کنیم و وارد اپلیکیشن بنیاد دیانت می شویم. در این قسمت چند گزینه هست. گزینه اول مربوط دوره لیسانس، دوم مربوط دوره لیسانس، سوم چهارم مربوط دوره ماستری و دکترا می شود. از اونجایی که ما برای دوره مکتب اقدام می کنیم روی گزینه اول در قسمت اپلیکیشن استاتس کلیک می کنیم. در این قسمت تمامی شرایط در مورد بورسیه مکتب دیانت آمده است. شرایط ها با شرح زیرند: born after January 1st 2010 بعد از اول جنوری 2010 به دنیا آمده باشید. اگر قبل آن در سال 2009 2008 به دنیا آمده باشید واجد شرایط نیستید. دوم education level being middle school or high school سطح تحصیلی شما باید در حد متوسطه یا لیسه باشد. not being a citizen of Republic of Turkey یعنی شهروند ترکیه نبودند. شرط چهارم being single مجرد بودن و شرط پنجم graduated or being able to graduate before July 2006 یعنی شما باید فارغ شده باشید یا قبل از جولای 2026 فارغ شوید. خب اگر شرایط ها را دارید روی گزینه اپلای کلیک میکنیم و وارد بخش پرسونال انفورمیشن میشویم. در این بخش تمامی معلومات در مورد خودتان را می نویسید. در قدم اول روی این آیکون کلیک کرده و بعد روی گزینه چوز فایل کلیک میکنیم. عکس خودتان را انتخاب کرده و بعد روی گزینه سیو چنج کلیک میکنیم و بعد فرست نیم نامتان را می نویسید، لاست نیم تخلصتان را می نویسید، نشنالیتی ملیت خود را انتخاب میکنیم، مثلا افغانستان را انتخاب میکنیم و در این قسمت do you have a second citizenship از شما میپرسد که آیا شهروندی دوم دارید، یعنی شهروند کدام کشور دیگر هستید یا خیر. اگر هستید این گزینه را تیک میزنید و اگر نیستید لازم نیست این قسمت را خانه پوری کنید و بعد میرویم روی گزینه identity card type. در این قسمت نوعیت کارت شناسایی خود را انتخاب می نماییم، پاسپورت یا تذکره. خب پاسپورت را انتخاب می نماییم و در گزینه بعدی پاسپورت نمبر پاسپورت خود را می نویسیم. در گزینه بعدی جندر تایپ جنسیت خود را می نویسیم، میل اور فیمیل. در گزینه بعدی دیت آف برت تاریخ تولد خود را می نویسیم و همونطور که گفتم باید تاریخ تولدتان بعد از جنوری 2010 باشد. در گزینه بعدی marital status type در این گزینه از ما میپرسد که آیا مجرد هستیم یا متأهل، single or married یک کش را انتخاب می نماییم. در گزینه بعدی religious belonging از ما میپرسد که مربوط کدام دین میشویم. در این گزینه اسلام را انتخاب می نماییم. religious section بخشش اسلام شیعه یا اسلام سنی یک کش را انتخاب می نماییم و در قسمت ethnicity در این بخش افغان را انتخاب می نماییم و در اینجا do you have any health problems or surgery از ما میپرسد که آیا کدام مشکل صحی یا عملیات داشته ایم یا خیر. اگر داشته اید این گزینه را تیک زده و خانه پوری میکنیم. در این بخش اسکن پاسپورت خود را وارد می نماییم. روی گزینه چوز فایل کلیک کرده
پاسپورت خود را انتخاب کرده و روی گزینه اوپن کلیک می‌نماییم. در گزینه بعدی سکند سیتیزنشیپ پیپر، اگر شهروندی کدام کشور دیگری را دارید می‌توانید مدارکش را در این قسمت آپلود نمایید و اگر ندارید میاییم و روی گزینه سیو کلیک می‌کنیم. در بخش بعدی کانتکت اینفورمیشن، معلومات تماس خود را می‌نویسیم. اول country of residence، کشور محل سکونت خود را انتخاب می‌نماییم افغانستان. city of residence، شهر محل سکونت خود یک از شهرهای افغانستان را انتخاب می‌نماییم مثلا غزنی. در قسمت بعدی موبایل فون، در این گزینه شماره تلفن خود را وارد می‌نماییم و توجه داشته باشید که اول شمارهتان باید مثبت 93 داشته باشد. در گزینه بعدی ایمیل که خودش رسیده است. در قسمت family relation type، معلومات یکی از اعضای خانواده خود را بنویسیم. برای فرض مثال پدر. your relatives mobile phone، در این قسمت شماره تلفنش را می‌نویسیم و بعد روی گزینه سیو کلیک می‌کنیم. در بخش بعدی education information، معلومات در مورد تحصیل، معلومات در مورد تحصیل خود را می‌نویسیم. گزینه اول education level، سطح تحصیل خود را می‌نویسیم. برای فرض high school. graduation type، در این گزینه از ما می‌پرسد که آیا فارغ شدید یا نه. اگر فارغ شدید روی گزینه graduate و اگر تا هنوز تحصیل می‌کنید روی گزینه continue کلیک می‌کنیم. education country، کشور محل تحصیل خود را انتخاب می‌کنیم افغانستان. education city، شهرش را انتخاب می‌نماییم. school، نام مکتب خود را می‌نویسیم. class و صنف خود را می‌نویسید که صنف چند هستید. score system، سیستم نمره‌دهی را می‌نویسیم که در افغانستان معمولاً نمره‌ها 100 داده می‌شود. average score، نمره‌ای که شما گرفتید در سال قبلی را می‌نویسید. average score decimal، در این قسمت اگر نمره‌تان اشاریه داشت اشاریه‌اش را می‌نویسید. start date، تاریخ شروع صنف قبلیتان را می‌نویسید و estimated graduation date، تاریخ فراغت خود را می‌نویسید که معمولاً باید قبل از جولای 2026 باشد. و در قسمت آخر education paper، در گزینه education papers باید اسکن اطلاع‌نامه خود را وارد نمایید که معمولاً همان اطلاع‌نامه سال قبلتان میباشد. در بخش بعدی از ما چند سوال پرسیده است. سوال اول is mom alive، آیا مادر شما زنده است؟ روی گزینه yes یا no کلیک میکنیم. is your father alive، آیا پدر شما زنده است؟ روی گزینه yes یا no کلیک میکنیم. parents divorced، آیا والدینتان طلاق گرفته است؟ yes یا no روی یک از گزینه ها کلیک میکنیم. specify your level of Islamic education، در این گزینه از ما میپرسد که معلومات دینی ما چقدر هست. none، هیچ. low، کم. normal، عادی. good، خوب. روی یک از گزینه ها کلیک میکنیم. indicate your level of knowledge of the holy Quran، در این گزینه میزان علم ما را نسبت به قرآن اندازه میگیرد. حافظ، آیا حافظ قرآن هستیم؟ I got some memorization، من بعضی از جاهایش را حفظم. knows، میدانم. little knows، کمی میدانم. does not know، اصلا نمیدانم. روی یک از گزینه ها کلیک میکنیم. گزینه بعدی I want to continue in the field of theology Islamic education after Imam Hatib high school education، در این بخش از ما میپرسد که آیا بعد از تمام کردن دوره مکتب در بورسیه بنیاد دیانت آیا میل به ادامه همین رشته Islamic education یا تعلیمات دینی در سطح لیسانس یا ماستری هستید یا خیر؟ روی گزینه yes، بله، no، نه خیر، undecided، تا هنوز مطمئن نیستم یا تصمیم نگرفتم کلیک میکنیم. در بخش بعدی write your letter of intent، در این قسمت انگیزه نامه خود را مینویسیم. توجه داشته باشید که انگیزه نامه شما بسیار دقیق باشد و هدفمند. در این گزینه از ما میپرسد که اگر کدام بخشی از اپلیکیشن نیاز به واضح سازی دارد و یا کدام مدارک یا اسنادی دارید که توجه کمیته را میخواهید به آن جذب کنید میتوانید در اینجا بنویسید. و بعد میایم در قسمت اینترویو لوکیشن و محل اینترویو را انتخاب مینماییم. education country، افغانستان را انتخاب مینماییم. education city، فعلا بورسیه دیانت فقط دو جای برای اینترویو دارد، یکی کابل و دیگری بلخ، میتوانید یکی از اینها را انتخاب نمایید. و بعد در قسمت school preferences، در این بخش این گزینه را تیک زد و بعد میتوانید مکتب های خود را انتخاب نمایید. در اینجا مکاتب زیاد است و شهرهایشان نیز ذکر شده است، میتوانید بین 3 الی 5 مکتب یا بیشتر را انتخاب نمایید. و بعد اینجا گزینه دیگر هست I do not want to be placed in another educational institution other than the educational institution I prefer. اگر این گزینه تیک خورده باشد به این معنی است که کمیته نمیتونه شما را به مکتبی دیگری غیر از اینهایی که خودتان انتخاب کرده اید منتقل کند. و بعد در قسمت references این بخش مربوط به توصیه نامه می باشد. این گزینه رو تیک زده و بعد گزینه ها را خانه‌پوری می‌کنیم. گزینه اول reference type، آیا این توصیه نامه علمی هست یا کاری؟ روی یکی از گزینه های مثل academic personal or TDV graduate یکی از اینها را انتخاب می‌نماییم. full name، نام کامل توصیه کننده را می‌نویسیم. phone type، نوعیت تلفنش که تلفن شخصی است یا تلفن عمومی. خب موبایل فون را انتخاب می‌نماییم. گزینه بعدی phone number، نمبر تلفنش را می‌نویسیم. ایمیلش را می‌نویسیم. working institution، نام محل کارش را می‌نویسیم و در این گزینه می‌توانیم که توصیه نامه را اضافه نماییم و بعد روی گزینه سیو کلیک می‌نماییم. بعد از تکمیل این گزینه ها روی گزینه My Documents کلیک میکنیم. در بخش My Documents تمامی اسناد مثل تقدیرنامه، تحصیلنامه، تجربه کاری و تمامی اسناد و مدارکی که دارین را میتوانید در این قسمت آپلود نمایید. البته کوشش نمایید تا مدارکتان مرتبط با رشته این بورسیه باشد و هر قدر که مدارکتان مرتبط با رشته این بورسیه باشد به همان اندازه شانس قبولی شما بیشتر می شود. بعد از آپلود مدارکتان میتونید روی گزینه سیو کلیک کرده و بعد دوباره در بخش My Application میاییم و بعد در بخش Apply and Complete این گزینه را تیک زده و بعد روی
گزینه اپلای اند کامپلیت کلیک می‌نماییم. خب دوستان عزیز، همونطور که می‌بینید اپلیکیشن ما موفقانه تکمیل شد. این بود از طریق ثبت نام در بورسیه بنیاد دیانت. اگر این ویدیو برایتان مفید واقع شده است، لطف نموده ویدیو را لایک و کانالمان را سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی را از دست ندهید. تا دیدار بعد، الله یار و مددگارتان.